حدس بزن این چیه؟ مطمئنم تا حالا امتحانش نکردی. با اکوکوک همراه شو تا یاد بگیری این خوشمزه‌ای جذابو چطور درست کنی. 1 کیلو لوبیا سبز رو بشورین و سر و تهش رو بزنین. حالا 10 دقیقه داخل آب جوش بریزین. و 10 دقیقه هم داخل آب یخ بذاریدشون و تکه های یخ رو روشون بریزید. لوبیاها باید اینطوری نرم و انعطاف پذیر شده باشن. لوبیاها رو به صورت عمودی داخل شیشه بچینید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. و داخل هر شیشه چند حبه سیر، یه قاشق غذاخوری نمک، نصف پیمانه سرکه سیب، و بقیه شیشه ها رو با آب جوش پر کنید. درب شیشه ها رو محکم ببندید و در جای خشک و خنک نگهداری کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. بعد یه هفته ترشیای خوشمزمون آماده مصرفه. حتما یه بار درستش کن چون فوق‌العاده است. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید پس قطعاً دیدن این ویدیو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.